خوشبختی در مبارزه و تسلط بر بدبختی است. دیگر باره در روبروی شما بیننده های عزیز قرار گرفتن برای ما خوشبختی است. درود. امروز به سوال های شما پاسخ میگویند روانشناس محمدالله دولتов. چون همیشگی طول هفته یک قطار بینندگان با عنوانی برنامه ما سوالهای خود را ارسال نمودند که این زمان من آنها را یک و یک میخوانم و به همه آنها روانشناسی ما پاسخ میگویند. زنی از شهر قرغن‌تپه می نویسند که فکرهایم را اداره کردن نمیتوانم. پیوسته فکرهای بد به سرم می آیند. عصبهایم خرابند. این حال مرا از شوهر و فرزندانم روز از روز دورتر کرده ایستاده است. چیکار کردنم را نمیدانم. خواهش میکنم کمکم کنید. چی سبب گردیده است که واقعا چنین مشوش خاطر شده، چنین عصبانیت ها به وجود آمده است و تشویش های گوناگون بر سر او به وجود آمده اند؟ وقتی که تحلیل میکنیم این مسئله ها را، آنگاه حتما به واسطه معلوم میگردد که در خانواده چی مشکلات، چی تشویش وجود دارد. شاید این در سیستم مناسبت های عائلوی باشد، شاید یگان مسئله های نزاع های گوناگون بین شخصی و عائلوی سر زده باشد. یعنی پهلوی مسئله های حل طلب زیادند. در سوال داده شده واقعا مشخصا همین سبب ها واقعا داده نشده اند. بنابراین وقتی که ما درباره سبب اساسی رخ زدن چنین واقعا حالت های نامطلوب روحی در خود خواهر ما میبینیم، پس برای آن که ما توصیه مشخص به او بدهیم که کناره شود این حالت های نامطلوب، این علامت های نامطلوب پسیخولوژی، آنگاه میبایست که سبب اساسی آن را روشن کرد و آن سبب را برطرف کرد. شاید در اینجا اگر تشویش های گوناگونی که بین خودی و همسران به وجود آمده باشد ولی حل خود را پیدا نکردند و آنها شدت میگیرند، یا یگان مسئله های معین اقتصادی است، یا شاید مسئله های گوناگونی که با بیماری این آن اعضایان خانواده است و غیره و غیره، سبب ها را در عین زمان ما تخمین کرده می توانیم. بنابراین ضرورت پیش می آید که این نفر آدم حتما هم صحبت با متخصص شدنش ضرور، که متخصص با سوال های خودش آهسته آهسته سبب های اساسی او را باید بگوید. زیرا در این چنین سوال ها نه همه شخصان مسئله های اساسی موجوده عائلوی را میگویند. ضمن همین واقعا مسئله حل خودش را پیدا میکند، ولی اگر نگوید این سبب همیشه مشوش خاطرش میکند، همیشه دنبالگیرش میکند، همیشه همین علامت های نامطلوب عذاب روحی او را میدهند. یعنی اینجا روانشناس توصیه مشخص داده نمیتواند، زیرا پیش اگر دکتر برود، دکتر دارونامه می نویسد و او می خورد، ضمن همون تشخیص به واسطه اون دارونامه را طبیب می نویسد، ولی عین زمان ما در ضمن معاینه خودمان سبب را معین کرده توصیه مشخص دادن من ضرور است. بنابراین متخصص هیچ مراتبه در زمینه خشک و خالی توصیه نمیدهد که این خیلی خفناک است. از این نقطه نظر من بسیار میخواستم که خواهر عزیز ما حتما به متخصص مراجعت کند، زیرا در قرغن‌تپه مرکزهای گوناگون بحرانی است و در آنجا روانشناسان کار میکنند. این زن می‌نویسند که عصب‌هایم زیاد خرابند. آیا عصب‌های خراب باعث به وجود آمدن فکرهای بد می‌گردد و یا برعکس فکرهای بد باعث خراب کردن عصب گردد؟ در اینجا کدام حالت عامل شده می‌تواند؟ واقعا وقتی که این آن مسئله که در خانواده به وجود می‌آید و حل خود را پیدا نکرد، آنگاه خانه‌خواه این نفر آدم منتظم به میدان فکر، به میدان خیال می‌افتد. آنگاه در این حالت انسان فکری می شود و بعد از این خیالی می شود و در همین زمینه فکری شدن و خیالی شدن که از معیارش گذرد آهار و ویرانشوی های روحی را به وجود آوردنش ممکن و یک علامتش عصبانیت است و همین عصبانیت در ضمن حل نشدن همون مسئله های حل طلب به واسطه به وجود آمده است که هر روز او را دنبالگیر میکند،
در دل خواه یک کاری را اگر که بکند یا در صورت کند که آرام بودنش الحال او را تأثیر میکند، تلقین میکند و همین فکر، مدام فکر کردن و خیالی شدن واقعا او را میتواند به حالتهای نامطلوب روحی ببرد و یکی از همونا عصبانیت است. بنابراین عصبانیت را وقتی که زینه معین خودش را میگذارد و هیچ آواز از خانواده برای او موافق نیست، فارم نیست، عکس العمل نامطلوب میکند و بنابراین همین انگیزه های نامطلوبی که در خانواده چی از جانب اعضایان خانواده نسبتش می شود به او تاثیر می رساند و این می تواند بسیار هم وابسته به خصوصیت های فردی نفر آدم می تواند هر گونه عمل های دیگری نامطلوب را به وجود آورد، از قبیل اگریسیا یعنی خود بدخشمی را به وجود آورد و این عصبانیت و این بدخشمی می تواند در حالت های علاهیده بریزد بر سر فرزندان، بریزد بر خردان خانواده و تا اندازه مناسبت خود و شوهر را به واسطه به وجود آورد. این نگرید که پس معلوم می شود که یک حالت اگریسی را به وجود می آورد وابسته به فردیت انسان، وابسته به شخصیت انسان. در یک حالت می تواند حالت های دیپریسیوی را به وجود آورد، افسرده حال شود، خسته شود، عصب خستگی به وجود آید. در این حالت داده شده وقتی که خیلی وزنین می گردد خوب می شد که پیش از همه به دکتر روانپزشک رفتنش ضرور است. دوست داشته توانستن، گذاشتن احترام به دیگران، قبول شخصیت دیگران، این همه برای ترقی روح انسان مساعدت می کند. سیورا 19 ساله از شهر دوشنبه می نویسند. وقتی که من 12 سال داشتم والدینم از هم جدا شدند. من باشم در تربیه بیبیم ماندم. از بس که بیبی بیمارم را پرستاری می کردم امکانیت تحصیل کردن را نداشتم. تا امروز از والدینم خبری نیست. من باشم در چارچوب زندگی تنها و سرگردان ماندم. اکنون در جای کار کردن نمی توانم. معلومات عالی ندارم. تربیه والدین را ندیده است گفته کسی با من عائله برپا نمی کند. من چی کار کردنم را نمی دانم. یتیمی یک مسئله خیلی مرکب است و حکومت جمهوری تاجیکستان به این گروه، به این طبقه مردم خاصتا جوانان و نورسان اعتبار خاص می دهد. ما از نقطه نظر روانشناسی وقتی که مسئله یتیمی را دیده می برایم و می بینیم که وقتی که والدین جدا می شوند و این را به عباره پسیخولوژی زنده یتیم می گویند. هر یک عائله خود را برپا می نماید ولی فرزندان اساسی خود را صرف نظر می کنند. پس نگرید و این فرزندان می توانند در تربیه چندین خویش و تباران و در حالت داده شده از جانب بیبی پرورش کرده است. پس نگرید این خیلی آدمان خوب در دنیا هم هست. کلانسال چقدر تفکری بزرگ داشته است، قطع نظر از وضعیت های گوناگون شاید اقتصادیش، اما این دختر را تربیه کرد، بیماریش نگاه نکرده، به واسطه به عهده گرفت و امروز او بیمار است و گویا یک قرضی نبیرگی را به واسطه ادا کرده ایستاده است. پس نگرید بسیار حالت های ناگوار به عمل می آید، زیرا در کودک یتیم همین ضربه جدایی والدین یک ضربه روانی است که چون جراحت در دل آثار میگذارد و این گونه آثار و جراحت تمام عمر این دختر عزیز ما را همراهی میکند. این را فراموش کردن نمی شود. فقط یک چیز است. روانشناسان همیشه توصیه می دهند که بسیار وضعیت های گوناگون حیاتی را نشاید فراموش هم کرد و فراموش کردن هم دشوار، ولی وقتی که انسان مناسبتش را به این وضعیت تغییر می دهد آنگاه سمت فکر و سمت فعالیت این نفر آدم تغییر می یابد. خواهر عزیزی ما صاحب معلومات نیست، صاحب کسب نشده است، ولی یک وظیفه خیلی بزرگی را ادا کرده است
و باید افتخار با همین وظیفه که نگاه بین یک آدم کلان سال که او را پهلوی خود گرفته است، در قرار خود گرفته بود کرده ایستاده است، این بها را اطرافیان همیشه میدهند، خیش شده باران میدهند. درست است که امکان وضعیت دست نداد و صاحب کسب نشد، صاحب هنر نشد، ولی حالا این واقعا فاجعه نیست. حالا هم برای خواهر عزیزی ما دیر نشده است. بنابراین امکانی آموزش کردن، امکانی رفته کسب هنر گرفتن هم هست. انسان بعد از آن که اینقدر کار خوب را انجام داد، دعای بیبیش را گرفت و بعدا باز رود و این کسب هنر را بگیرد و حجت‌های رسمی را صاحب شود، امینم که موقع پیدا میکند زندگی. امینم که انسانها را از روی کسب و هنرش، از روی معلوماتش، از روی عقل و خیردش و صاحب موقع بودنش در زندگی بهادهی کردگی میشوند و او حتما شریک زندگی خودش را پیدا میکند. بسیار وقت مشاهده های پسیخولوژی میکنم من و من بسیار آدمانی را میدانم که معیوبند، ولی آنها بعد آن که صاحب موقع میشوند، صاحب معرفت میگردند، موقع پیدا میکنند در زندگی، آدمان هنگام بنیاد عائله معیار بهادیه‌شان به اخلاق است، به مدنیت است، به عقل و خرد است، به کسب و هنری که گرفته است. بهادی به این ارزش ها می شود، اما کمبودی جسمی او نمی تابد، پوشیده می شود. حالا که خواهر عزیز ما خیلی جسماً و روحاً سالم است و امینم که او عامل که او واقعاً صاحب معلومات نیست، او بی پدر و مادر است، زنده یتیم است، این چیزا همیشه صرف نظر می شوند. بهادی‌ای در انتخاب همسر از روی معیارهای دیگر صورت می گیرد. هر لحظه زمان تکرار به تکرار می گویم که انسان نشاید و نباید تابع وضعیت‌های حیاتی شود، بلکه آنها را تابع خود کند، اداره کند و امینم که این آدم در زندگی موفق می شود. گرچنده که سیاره صاحب معلومات عالی نیست، ولی او صاحب یک بسیار هم وجدان پاک است و دل مهربان، چون از بحر خود گذشته و قول بیبی بیمارش را پرستاری میکند. وقتی که ما درباره چنین شخصان گپ میزنیم، بگذار وای واقعا حالا سواد معینی را نگرفته است، ولی صاحب معرفت است. زندگی، تجربه روزگار در یک مدت معین برای او مکتب شد و چنین ارزش‌های والای اخلاقی معنوی را صاحب گشت و امینم که چنین آدم با چنین ارزش‌های معنوی والا میتواند نیز من بعد موقع پیدا کند، صاحب معلومات شود، صاحب کسب و کار شود و موقعش را در زندگی پیدا کند و بهادی‌ای مثبت اطرافیان و خویش و تبان را بگیرد. هیچ وقت نفرت نکند. انسان ها خطا میکنند، آنها بهای واقعا اطراف را الحال گرفته ایستادند و امینم که آنها فرزندان نو بنیاد کردند، به وجود آوردند، تولید کنانیدند، تربیت نموده ایستادند. من بعضا پرسیدنم ممکن است از این والدین که یک روز آفتاب رو که با دامن پوشیده نمی شود میفهمیدگیستند که ما برادر و خواهرهای دیگر دارم. در آن صورت با این سوال فرزندان دیگری آنها اگر به پدرشان چنین سوال گذارند، پس چی جواب میداده باشند؟ و این مسئله هایی هستند که بسیار بزرگند. بنابراین بگذار با کار و بارش، با رفتار و کردارش، با هنرش، با صاحب کسب و صاحب حجت شدنش باز هم نشان بدهد که میتوانسته است زندگی را پیش ببرد و پدر و مادر هم واقعا خطای خود را بگذار بفهمند،
واقعا هم والدین هر کجایی که نباشند واسه از اونی که از بحر دخترشون قدر به آسانی گذشتند باید با داشتن چنین یک دختری با معرفت افتخار داشته باشند. واقعا هم بیننده های عزیز امروز کم نیستند همسرانی که با جداشوی خود سنگینی های زیادی بر سر فرزندان آوردند و با آینده آنها تاثیر منفی گذاشتند. شرح بیشتر این مسئله در گزارش قبلا تهیه کرده ما. مرحمت می‌بینید. بنیادی با اعتماد اویله رو یکدیگر فهمی، محبت زن و شوهر، صمیمیت و باوری و اعتماد به یکدیگر به وجود می آورد. بیگمان این پایدیوار استوار است برای پابرجا نمودن اویله و بنیاد یک جامعه سالم. ولی متاسفانه در اکثر خانواده ها بین زنان و مردان محبت صمیمی، یکدیگر فهمی، فضای تنج و آسوده عموما وجود ندارد و این است که سالهای آخر بنابر سبب‌های گوناگون بیشتر پراکنده شدن عائله‌های جوان به نظر می‌رسند. با گفته کارشناسان سبب‌های بیکارشوی نکاح‌ها بیشتر مبنی در پس بودن سطح دانش طرف‌ها، حرمت نکردن والدین و دخالت شخصان سوم بوده است. در بعضی عائله‌ها به جز والدین شوهر نفران دیگر به مانند خواهران یا برادران شوهر به زندگی جوانان نو عائله برپا نموده مداخله میکنند که این باعث پراکنده شدن عائله آنها میگردد. وقتی که عائله پاش میخورد پیش از همه مناسبت بین دو عائله ویران میشود. بالاتر از این اهل خانواده هم ضربه سختی روانی میگیرند. با گفته کارشناسان اکثر چنین کودکان بیشتری مورد از تربیت دور مانده در کوچه قرار میگیرند و دست به کارهای ناشایع میزنند. سال از سال زیاد گردیدن شماره تربیت گیرندگان مکتب مخصوص جمهوریوی کودکان دشوار تربیت تصدیق این گفته هاست. تقریبا 90% کودکانی که در اینجا تعلیم و تربیت میگیرند با جرمی از هم جدا شدن والدینشان است. با از هم گذشتن‌های خود والدین بر سر این کودکان در این سن و سال چه سنگینی‌هایی را آوردند و بر آنها اینقدر بی‌رحمی‌ها را روا دیدند. عاقبت همین جداشوی عائله‌ها پیش از همه تاثیر منفی اون به کودک میرسد. وقتی که مثلا زن یا شوهر از همدیگر جدا میگردند آنها کوشش میکنند که تیزتر هرچی عائله نو برپا کنند و در این میانه کودکان با کسی در کار نمی شود. مثلا پدر حواله مادر میکند تربیه فرزند رو، مادر باشد همین خیلی بهونه سبب پیش میورد و در بسیار حالت ها کودکان همراه مادران میمونند و پدری اون کودکان با دادن الیمنت وظیفه تربیوی خود را اجرا کرده حساب میکند. مادران باشند بسیاری از آنها وقتی که جدا میشوند از شوهر با کودکان میمونند، بسیاری آنها جای زیست معین ندارند، یگان کسب و اختصاص هم در بسیار حالت ها ندارند. والدین با این را جگربندان خود را از گرمی و محبت عائله محروم میکنند و در چارچوب زندگی تنها و سرسان میگردانند. وقتی که پدر و مادر فریدون از هم جدا میشوند هر یکی از پی زندگی خود میشود. او باشد حیران در بین میماند. من سلیم فریدون خواننده صنف هفتم میباشم. من طول 3 سال شد که در این مکتب تحصیل مینمایم. مرا بیبیم با آووگردی مشغول میشدم، به جای کامپیوتر میرفتم، بعد بیبیم مرا به اینجا آورد. برای چی آورد در این مکتب باشی؟ درس نمیخوندی؟ مکتب نمیرفتی؟ درس میخوندم باز. پدر و مادر نظارت نمیکردن؟ پدر و مادر از جدایند از همدیگرشان. منصور سبب پاشخوری عائله‌شان را چنین شرح داد. پدرم بسیار مایلخوری میکرد، مادرم را آمده لط کوب میکرد برای همین از همدیگر جدا شدند. منصور میگوید که پدر و مادرم را یک جای هر شب در خوابم میبینم. میخوام پدر و مادرم از همدیگر جدا نشوند، یک جای زندگی کنند. در مکتب ما اکثریت همین نورسان نابالغان برای چی به همین کارهای ناشایان دست میزنند؟ برای اون که مثلا نظارت نیست، بی‌مسئولیتی از جانب پدر و مادر. پدر که عموما بسیار اینها ندارند، در بسیار موردها مدت سالها است که از پدران خود خبری ندارند و در این حالت ما این کودکان رو هم دشوار تربیت گفته نمیتوانیم، برای که دشواری از عائله سر زده است. مثلا اینها کودکان دشوار تربیت نیستند، اینها کودکانی که با تعلیم و تربیت نیاز دارند که همین
таълиму тарбияро аз оила, аз падару модар надидам. воқеан ободии оила ободии давлат аст. мутаассифона ҳамасола дар кишвари мо ҳазорон нафар бо андак бесабрӣ ё фишору шиканҷаи калонсолон оилавайрон мешаванду хушбахтӣ на танҳо худ балки чандин нафарҳоро барбод медиҳанд. ҳар бад ки ба худ намеписандӣ бар ман макунӣ бародари ман гар модари хеш дӯст дорӣ дашт наомаде бар модари ман. бибусам аз лабони поки модар ба худ гуфтам бубинам рӯи модар ба ман ҳаст меҳрубон ҳар рӯзи модар. омӯзгоре аз ноҳияи панҷакен менависанд ки шогирдам дар синфи чорум таҳсил мекунад. ӯ бо одамони аз худаш калон муошират карда наметавонад. ҳарчанд ки хонандаи босавод асту фаъол, аммо бо устодон муомила карда наметавонад. бо ӯ чӣ гуна муносибат кунем? арзишҳои гуногуни ахлоқӣ худ аз худ бевосита ташаккул намеёбанд. арзишҳо дар зимни амал карданҳо сурат мегирад. бигзор ин хонанда аълохон бошад, пешқадам бошад, қоидаҳои гуногунро донад, шояд дар бораи эҳтиром кардану вағайра вағайра арзишҳои бисёр болои ахлоқӣ маълумоти шифоҳӣ дорад, вале вақте ки онро дар амал иҷро накардааст ва ҳангоми иҷрошавии ҳамин амал як ҳолати гуворои рӯҳиро аз сар нагузаронидааст, он гоҳ ин хел воқеан арзишҳо, ин хел қоидаҳои ахлоқӣ ва меъёрҳои ахлоқӣ воқеан риоя намегарданд. бинобар ин инсон донистани масъала як тараф, дар амал татбиқ кардани он масъалаи дигар мешавад. як арзиши ахлоқӣ эҳтиром кардани калонсолро агар бевосита мушоҳида кунем ва аз як нафар бипурсем ки оё калонсолонро бояд эҳтиром кард, чӣ гуна, шояд соатҳо дар бораи ӯ бигӯяд ки бояд ин корро кунад. вале вақте ки дар дохили нақлиёти ҷамъиятӣ мешавад ё дар даҳлезҳои мактаб мешавад ё дар дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ, он гоҳ ин корро намекунад. дар нақлиёти ҷамъиятӣ худро вонамуд мекунад ки надидааст ё ғарқи хондан аст ё худашро воқеан хоболуд мепиндорад. дигаред, аммо ин одам соатҳо дар бораи ин арзиши ахлоқӣ гуфт, дониш дораду амал не. пас мо мебоист ки бигӯем ки дар он ҳолат ин амалӣ мешавад, як механизми муайяни психологӣ ҳаст. дилхоҳ қоидаҳои ахлоқӣ, дилхоҳ арзишҳои маънавӣ дар сурати риоя мегарданд ки агар ба талаботи ботинии инсон мубаддал гарданд, табдил шаванд, ва ҳамин эҳтиром кардан ҳам ҳамин гуна аст. вақте ки инсон як маротиба эҳтиром карданро нисбати атрофиён содир мекунад ва як баҳо аз ҷониби атроф мегирад, як ҳолати хушу гуворо дар вуҷуди ин одам ба вуҷуд меояд. яъне ин ҳолатро аз сар мегузаронад, як эҳсоси қаноатмандӣ пайдо мешавад. сахтӣ ва тобоварии занҷир дар он аст ки ҳалқаи ба ҳалқаи дигар васл аст. агар миллате мисли занҷир муттаҳид бошад ва мардумонаш барои ҳалли мушкил даст ба дасти ҳам бошанд, ҳеҷ мушкиле онҳоро осеб намерасонад. бинандаҳои азиз, ёдовар мешавем ки барномаи равондармонӣ барномаи худи шумоаст ва шумо метавонед саволҳои худро ба почта электронӣ ё телефонҳои мо ки ҳар лаҳза рӯи экранҳои шумо намудор мешаванд равон намоед ва ҳамаи саволҳои шумо равоншиносони мо ҳатман посух мегӯянд. саёд 28 сола менависанд ки рафторҳои ҳамсарам хастаам кардааст. ӯ аз субҳ то шом ба тамошои сериалу филмҳо машғул аст. ба ману фарзандонамон аҳамият намедиҳад. ҳарчанд кӯшиш мекунам ки низо накунему ҳамаашро ба хубӣ ҳал кунем, аммо ӯ намефаҳмад. ба ман чӣ тавсия медиҳед? ман чӣ кор кунам? воқеан ин масъалаҳо
سالهای آخر خیلی مشاهده می شود در شکل تماشا کردن سریال ها یا یگون شغل بیفایده. بعضا در خانواده یا مرد یا زن متاسفانه مشغول می شوند. همین مسئله های حل طلب را حکومت جمهوری تاجیکستان به عنایت گرفته قانون جمهوری تاجیکستان درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند را به تصویب رساند. این به اساس نبود که بسیار وقت می شود که والدین بعضا مسئولیت را گم کرده‌اند، فرزندان از تربیت دور مانده‌اند. بنابراین من چند پهلوی این مسئله را میخواستم تحلیل بکنم و به برادری عزیز و به خواهری عزیز بگویم. اگر خواهر عزیز ما سریال ها را تماشا کند و از آن یگان چیز بردارد برای تربیه نسل نورست، برای تربیه فرزندان، برای رشد خودش، هیچ بدی ندارد. ولی باز فراموش نکند که یک مسئله دیگر مسئولیت مادری وجود دارد. در خانواده مسئله های حل طلبی عائلوی زیادند. این شغل او شغلی دویم درجه یا سوم درجه باید باشد. در حالتهای فارغ از کارهای اساسی باید صورت گیرد. خواهر عزیز ما باید تمام مسئله های عائلوی را و وظیفه هایش به تقسیم کرده تواند در ترازوی عقلش گذارد که چه مسئله اساسی برای مادر در خانواده است و چی دویم درجه و سوم درجه. در صورتی که او درک کند در ترازوی عقلش گذارد، انیق است که خواهر عزیز ما تعلیم و تربیت فرزند را در جای اول میگذارد. بنابراین پیش از همه برنامه اساسی کاری مادر تعلیم و تربیت فرزند در پهلوی پدر ایستادن است و این را باید بکند. سریال ها بسیار هم سلسله زیادن، وقتی زیاد را میگیرند و این سریال ها بسیار هم خصوصیت تلقین کنندگی را دارند. انسان را به درجه تابع میکنند، مفتون میکنند، وابسته میکنند که انسان خودش احساس نمیکند که وقت چگونه بیفایده گذشته است. برای همین من میخواستم که با عائله‌اش بفهماند، بنشیند، مشورت بکند که کار تعلیم و تربیت کاری والدین است، کاری یک نفری نیست. بگذار فیلم ها رو تماشا کردن به هیچ کس واقعا مانع نشده است، ولی وقت رو تقسیم کردن رو یادگیر و بیفایده تماشا کردن فیلم ها معنا ندارد. انسان از دل خواه فیلم معنا پیدا کند و این معنا برای رشد مناسبت های عائلوی، تربیه تعلیم و تربیه فرزند و سطح معرفت خودی همون نفر آدم مساعدت بکند و اگر نکند این کاری بیفایده است. وقتی که تربیه یک طرفه صورت میگیرد آنگاه عاقبت های گوناگونی رفتاری را میدهد. بنابراین همیشه در زندگی پدر و مادر باید در پهلوی یکدیگر باشند، یکی را برای یکدیگر آفریدند و امروز مادام که این فرزندان را همچون امانت اگر از نقطه نظر دینی هم بگیریم که اون بزرگوارد به شما داده است، در کدام شکل میفرستانید من بعد پیش او؟ اگر تربیتش نکنید همچون جنایتگار، همچون دوست، همچون بی‌ادب، جامعه نیاز به این خیل کودکان ندارد. ما باید هم برای خود هم برای جامعه فرزندان ما را تربیت کنیم، حالان که امسال سال جوانان است و بنابراین مسئولیت باید دوچند باشد در این خانواده. گاه از پشه فیلم می سازیم، یک مشکلات ناچیز را خیلی بزرگ می کنیم و در نظر ما همه چیز مشکل، ناممکن و بی بقا می گردد. اگر به هر عامل و حادثه های زندگیمان
چون باد گذرنده بینگریم میبینیم که غم ما همه بیهوده بوده است. در پایان برنامه به بیننده های ما چی توصیه میدهید؟ واقعا باید گفت که برنامه رواندورمانی به فکرم 1 ساله هم شد البته 1 سال. و در دوام این قدر شماره ها و نمایش هایی که کرد بسیار مسئله ها را دیدیم و به شنونده های عزیز گفتنی هستم که معلوم گردید که از سوال های شما حیات اینقدر پرمعما بوده است، چقدر مشکلات های زیادی را داشته است و من میخواستم یک دستوری را به شما بگویم که انسان باید همیشه وضعیت های حیاتی را تابع خود بکند، اداره کند آنها را. و به عباره دیگر میخواستم که هر یک شما حکمرانی خود شدن را آموزید. در آن صورت شما در دلخواه مسئله های گوناگونی به عمل آمده موفق میشوید. عادتا افسانه از بود و نبود آغاز گردیده، با افاده های آنها به مراد و مقصدشان رسیدند و خوشبخت شدن به انجام میرسد. هرچند که زندگی افسانه نیست، ولی ما را میباید که صحیفه های عمرمان را ورق گردان کنیم و ببینیم که زندگی اولیوی ما از چی آغاز شد، چگونه جریان دارد و چی نتیجه خواهد داد. این بود برنامه نوبتی رواندرمانی. امروز به سوالهای شما پاسخ گفتند روانشناس محمدالله دولتов. بیننده های عزیز، شما می توانید طول هفته سوالهای خود را به پشت الکترونی یا تلفن های ما که یعنی زمان روی اکران های شما نمودار است روان نمایید. به همه سوالهای شما روانشناسان ما حتما پاسخ میگویند. خود و نزدیکانتان را احتیاط کنید. تا دیدار دیگر، سلامت باشید.